بازی یک و یک برابره. یک بازی لطیف و یک بازی را شادمان برده. سوم بازیه و این سنگرک تورنمنت که برگزار شده از طرف آل هزاره حاجی خان سنگرک تورنمنت 2022 زیر صدارت جناب حاجی خان صاحب برگزار شده که یک سنگرک بازی را در اینجا تشکیل داده برای دوستایی که سنگرک بازی مونه. دیر شده بود که رقم سرگرمی برای سنگرک والا نبود. انشالله خدا عمر حاجی خان را دراز کنه و اسدالله العلیم هم تازه در میدانی تشریف آورده. سلام بو کی هستن؟ والله تمام. سلام بر تمام برادران اینجا. سلام بیرسه برای شیم. اسکور شد 1-0 بالای شم. لطیف حسین یک. بلازده دیروز هم میسنگی یازده لنبر یازده اون مزمر چند امور که تو خوب اعلان کردی کی ما؟ ریاست سنگر که خورد اسپان خورد سنگر آب چه خیر دقیقا می پاوچایی رکش نشد دیگه. عزیزی گل نواز من. سلام علیکم. جور بخیر خیرات جان جوره. شکر فضل خدا. زبرجان جوری بخیر خیرات جان جوره. شکر فضل خدا. هو نول شو سنه؟ نول شو سنه اردوش. اردو خر ریکاردینگ کنم نیت سی کارنا نه. بابی مساعدتر علی. جامان جور. دیونا بازیست خود یا؟ دیونا بازیست یا؟ نه بابا از من روز جمعه. روز جمعه. یار بابی مساعد دیروز نمرایی میزدی دیگه ها؟ نه گوش کدوم شاو توخ کدوم نمرایی معمولی نمیزنم بعد نکن زن میزدی خدا اگر بیا کردیم قطعه میالی شروع نه شابس خوب شاب آن شق داری ما حساب کدوم نه آن پنج سه دانه کی دو دانه جوره زد اون زمان دل سرکشم سه شخه نه و پنج ما سه ماه شو سر تا سر تو خود سه شخ داشت اما تو نیا او پنج گفته پنج از کی زیادتر بود نادر چهارم نفر حسین نه چهارمش کی بود سید نادر همون که اول دوست همون خود دو شخ زد دیگه دیگه تو پسند قدر نه او یک دفعه طرف از ما بود که مجید بود اوید بالای تو. دیروز خودیم 4-0. زوار خودیم خوب بودیم شش صفر 6-0 بالای تو. بلنبار نیت بلنبار نمازی شد نفرا رفت بخیر. نه شش صفر او ولی شش صفر که میگه اینا دو دنه دیگر که زد باز به نمبر یارم می باشم خوب بچه ولی پارسال دمی یک گویر یارم زیر تاثیر او یار قرآن خدا افسوس خوب بچه کنتش وجول وری یک دوره چند شد؟ 6 و 2. گلنواز تو نمودی ما اینا علیم پوره دنیایی که بزنم کشت والله خمین جشته بود دیگه خود تو ما دی گفتی می دقم آفت مره. من نگی بگم
بلد از مستری خورده مردم. پانی آرام بده. 8-2 شد بلایشم. از استاد محمد علی خورده. سجاد حسین اگه توغ منی بابت یک دنه سنگ زد امروز بچه. آقا جان سنگه چند بخیر بچه در پشتو پرسم در پشتو جواب بدید چیه دیگه ما پشتو یک مصرف نم تو حاضرگی میری هیت بلایت نو دو هیت بلایت نو چار شوی خاک نمیشه. خاک باشم ما گرد بلد نمیده. قص شالتا خوب سه پید. خبر شدیم. آفرین شاشنو بلایشم یک دنه نال شادمان مزنه دقیق از بله دود بله نو آفتنا بلایشم زیاده چیز کاری می‌کنییر پورانه یه از دخسیش نش آن هنا پورا شد بلای تو بازی شد 2-1 برادران صابر رایت بگیرم ما گروز دا گوجای اندوالا کوی گنم خودم نمیزنم اندوالا کمون بی ساخور چند شد ای بلای تو دیگه همیشه هم زود پورا کن علایت خطر بلنبر داره. نواز کافی دیروز چطور بلنبر نشد.
نتون پر گرفتی قدم دو سه سنگیخ دیگه حالا سه سنگیر هم یک دانه جور بیرو کدم یک دانه همونش را کوی از این پنج سه سنگیر هم ممکن یک دانه اوش اینجا اسپوگم لودر دیگه مرتکه بازی کنم یک دانه وام شد ایران یک دانه وام شد اونور نه جنبه بازی اگر سر چهارم 4-0 بالای تو ای بلا خوچیا قرار بشید کار نگریدوی کمره اعلان کمره خراب بود کیزده سشم کتا اسکور شد 1-4 لاله جان کم را بده بلای تو آفره شادمان رای قرقره لکو نه سنگ میزنی نه یاره میگری بلده چیز رای زور میگری دیگه آدم یک کارآمد داشتهش رایش بگیره لاخم آره ریکارد نم دارم او یک طرفه معلوم نمیشه دیگه بله لایف خو یک طرف باید بگیری نال که ریکارد کنی بازار دو طرف معلوم میشه شاش و 4 نرسند یا خود سکور شد 3-4 برادره چهار چهار برابر مساوی اید بلایت سنگ سلاخ بود اینجا چی؟ خیر و خیر
تو بودی تو یعنی کار است توی زاف کن بدیم فوتش نشته اوید بلایت کلی کن سب میدیم بیلا میره بند که بدیم برو از اونج پرکت بایرو حالا دایده کن آره کردی اون از اونج یاو که جاش میری آوش خورده نه آه نگفتم خلاص نیم خورده خیر جان سره 5 و 4 بلایت تو مساوی نه یک بار نه منظر حتما بیاد آیا وای نه دیگه ازی که مسقط بشنگور شکلی تشکرینات بچی من بدم بس الدربيت الدربيد بطل در نه دیا بایر ما بنچی اونو خورده برا بایر چنجال کلم آبیه تا میری طرف بگر سایه بلین زی بفته توم چیز کارام سولر والا آفره اشپاک توه دیگه ختم شده زی اوید بلایت تو نزد آخیره یار بده یک جای زنیت
زباکول هم بعض وقتا هم خورد. اوید بلایت سکور شد 9-7 برادره. خوب بخیر جان جور خیرت بخیر جان تجاره آفره نه غلام تو این چیز کردی؟ تو مردال نمیده بیل مردال نمیده پورا شد بلای تو بازی شد 3-1 برادره. 3 بازی را لطیف برده. 1 گرم یعنی شادمانی دیوزده.